اینکه چرا آدم و حوا از بهشت بیرون رانده میشن و از سایر موجودات و جانداران دیگه که در بهشت هستن اینها کلا جدا میشن و توسط خدا به زمین فرستاده میشن و طبق این افسانه های گوناگونی که ما در رابطه با آدم و حوا در اکثر دینها و مذاهب به اشکال گوناگون میخونیم و میشنویم که اینجا یک گناهی ارتکاب شده و این گناه توسط نه آدم بلکه حوا بوده و به خاطر گناهی که حوا مرتکب میشه خب آدم هم باید جرش بکشه و این هر دو از بهشت به بیرون رانده میشن، اخراج میشن و میان تو این زمینی که ما از اون نقطه آغاز تا الان باش دست به گریبان هستیم و همه پندها، اندرزها، پیامهای الهی و چندین هزار پیامبری که آمده اند و تمام تلاش انسانیت در تمامی اندیشه هاش این بوده که چگونه میشه به اون سعادت همیشگی و یا همون بهشت برگشت. به عبارت دیگر اگر که بهشت جایی بوده، اون باغ بهشتی جایی بوده که فقط آدم و حوا ازش به بیرون رانده شدند و همه موجودات زنده در اونجا باقی موندن، پس باید ما نتیجه بگیریم که تمامی این حیوانات از سوسک و مورچه و نمیدونم مارمولک و شیر و پلنگ و میمون و گوریل و ویروس و نمیدونم باکتری و هر چیزی که بخواید در نظر بگیری غیر از انسان همواره در بهشت بوده، همواره سعادتمند بوده و هنوزم در بهشت. پس حیوانات، موجودات هیچ احتیاجی ندارن که بخوان بیان در التماس خدا باشن، بیان شب و روز خدا رو ستایش بکنن، دعا بکنن با این هدف و با این قصد که اجازه بده اینا برگردن به بهشت. اینا در بهشت هستند، هر چیزی که هست، هر طوری که هستند، اون عینیتی است از بهشت برای حیوانات. اما برای انسان چنین نیست. انسان در بهشت نیست. انسان میخواهد به بهشت برود. همه تاریخ انسانیت در اینه که به اون سعادت همیشگی برگرده، به اون باغ بهشتی برگرده. اگرم در این جهنمی که در زمین هست و از بهشت رانده شده، اگرم اینجا رنجی میکشه و همیشه در مصیبت و محکومیت به سر میبره، به خاطر اینه که بتونه تلاش بکنه و به بهشت برسه. حالا اونم در اینکه خدا رو راضی بکنه که به بهشت برسه. اما پرسش اینه که چرا آدم گول شیطان نخورد؟ چرا آدم نرفت به اون سیب قرمز رو گاز بزنه؟ و چرا حوا میره و فریب شیطان رو میخوره، فریب اون مار رو، شیطانی که به شکل مار در اومده میخوره
و این حواس که دچار هوا و هوس میشه و میره اون گاز، اون سیب قرمز رو گاز میزنه و این گونه خشم همیشگی خدا رو برمیانگیزه و مجازات گاز زدن اون سیب قرمز بر طبق تمامی این قصه های مذهبی و فلسفی و یا هر چی میخواید توش بذاری، خشم خدا خشمی نبوده که به این راحتی بخواد این عمل هوا رو ببخشه و مجازات هوا در اینه که از این باغ رانده بشه و بیاد در جهنم زمینی. اما جالبتر از اون اینه که فقط این هوا نیست که مجازات میشه و به زمین میاد، حتی آدمی هم که در کنار هوا بوده و هیچ ربطی، هیچ کاری با اون سیب گاز زدن نداشته و اصلا هیچ گونه رابطه‌ای هم با اون شیطان به شکل مار در آمده نداشته، اونم مجبوره که این سرنوشت محتوم رو بپذیره و دنبال روی هوا باشه. به کجا؟ به جهنم، به زمین. یعنی خدا این رو تفکیک نکرده که بابا تو آدمی که، تو مردی که این سیب رو گاز نزدی، خب تو داخل بهشت بمون مثل حیوانات دیگه، فقط این زن، این هوا که این سیب رو گاز زده، فقط این بیا روی زمین و تو نیا. اما ما میبینیم که به قول آمریکایی‌ها it doesn't work that way. آدم هم باید بیاتش و آدم نمیتونه از هوا جدا باشه. خب چرا چنین اتفاقی باید بیفته؟ این همش به این برمیگرده که ما در صحبت‌های قبلی هم گفتیم که انسانیت در تمامی اندیشه‌های ساخته و پرداخته خودش، در تمامی افکاری که میاد به من و تو میگه این من و تو هستیم، هیچ چیزی جز فکر نیست. اون فکری که در حیوانات هست اون بهشته. اون فکری که در من و تو این آگاهی رو به وجود میاره که این من و تو هستیم، که این فکر رو داریم، این جهنمه. یعنی اگر ما واقعا بخواهیم به همین داستان رانده شدن هوا و آدم از بهشت به جهنم، به زمین، بخوایم یه مقداری با دقت نگاه بکنیم، میبینیم که علت این که هوا و آدم به زمین میان به خاطر اینه که اون سیب آگاهی رو گاز میزنه. وقتی اون سیب رو گاز میزنه، آگاه به وجود خودش میشه و این آگاه به وجود خودش هست که هوا رو از اون کلیت بهشت جدا میکنه. ما در اینجا نمیخوایم بریم حالا راجع به ساختار خدا و شیطان صحبت بکنیم، اینو میذاریم برای یه بحث دیگه، یه وقت دیگه. ما میخوایم اینو بگیم که چرا آگاهی، این خودآگاهی، باعث رانده شدن هوا از بهشت به زمین جهنمی میشه و چرا حیوانات در بهشت میمونن. خب اتفاقی که میفته اینه که فکری که در انسان هست، این انسان، این سیستم عصبی انسان، این مغز انسان، این کلیت بدن انسان، این طبیعت فیزیکی و بیولوژیکی انسان یک گیرنده است. مثل گیرنده، مثل رادیو، مثل تلویزیون. این امواج فکر رو در فضایی که وجود داره، این امواج رو میگیره. حالا همه حیوانات هم به هر شکلی
ذرات فکر رو میگیرن. دفعه قبل گفتیم که فکر در سیستم عصبی انسان دچار یک پروسه بازتابی و انعکاسی میشه. وقتی که فکر در ذرات ذاتی خودش وجود داره، زنده است. مثل هر چیزی دیگه در این جهان هستی زنده است. اما وقتی که ببینید فکر در حیوانات زنده است. چرا زنده است؟ منظور از زنده بودن فکر در حیوانات چیه؟ اینه که فکر نمیتونه جدا از محرکه و جواب باشه. فکر این نیست که مثلا بشینه یه حیوان بشینه حالا یه نقشه بریزه مثلا برای 10 سال آیندهش، یا مثلا بشینه مثلا غم و غصه بخوره که چرا مثلا 4 سال پیش مثلا چنین کاری نکرده. ببینید فکر در حیوان لحظه‌ای در عمله، جزوی از غریزه است، بخشی از عمل غریزه هاست، ابزاری در خدمت غریزه هاست. به خاطر همین حیوان در بهشته. فکری که به هیچ وجه بازتاب نمیشه و فکری که در ذات وجودیش جدا از غرایز در عمل بیوقفه محرکه و جواب نیست، اون بهشته، اون عینیت بهشته. وقتی که فکر در انسان میاد در چنبره حافظه دچار انعکاس میشه، یک حالت آینه‌ای پیدا میکنه. مثل این نمونه که شما برید جلوی آینه وایسی و بعد اون تصویری که در آینه هست اون رو اصالتی در حقیقت بدونی و اون چیزی که خودت در بیرون از آینه هستی اون رو فراموش بکنی. یعنی زنده بودن خودت رو به طور کلی کاملا کنار بگذاری. نه که کنار بخوای بگذاری، ها اصلا کنار میره، نمیفهمی که کنار رفته. و اون چیزی که باورمند میشه اون تصویری هست که در آینه هستش. این تصویر در آینه خودش رو به باورمندی میرسونه و میگه این من هستم، این واقعیت من هستش. به عبارت دیگر اون تصویر بازتاب شده در فکر میشه آگاهی. آگاهی به خودش میگه این تصویر آگاه به خودشه و این دیگه تصویر نیست، این عین واقعیته. این پروسه آگاهی در انسانه، نه در حیوان. در انسان پروسه آگاهی بازتاب و انعکاس فکر در چنبره حافظه در انعکاس خودشه. هوا در باغ بهشتی تا زمانی که به اون سیب گاز نزده هیچ گونه تصویری در آینه حافظش وجود نداره. آگاه به خودش نیست، نمیتونه بگه که این هوا هستش، نمیتونه بگه که این من هستم. مثل یک نوزاد. پس معصومیت و پاکی و بیگناهی مطلق هوا و آدم در باغ بهشتی عین یک حیوانه، عین یک نوزاده، یک انسان نوزاده، کسی که هنوز آگاه به خودش نیست، هنوز فکر در اون سیستم عصبیش به مرحله بازتاب شدن نرسیده. شما زمانی وقتی به عقب برمیگردی از زمانی خاطره داری که آگاه به خودت شده باشی، بگی این من هستم که به یاد میارم. و این خاطره‌ای که من به یاد میارم کوچکترین خاطره کودکی من موقعی است که من میدونم این من بودم که اون اتفاق برام افتاده یا در اون شرایط بودم. ببینید
حوا و آدم در باغ بهشتی حتی اگر بگیم که حیوان هم نبودن، مثل یک نوزاد بودن، هیچ گونه آگاهی به خودشون نداشتند و چون آگاهی به خودشون نداشتند پس در بهشت بودن. پس بهشت چیه؟ بهشت عدم انعکاس فکر در بازتاب خودش در انسانه. موقعی که کوچکترین بازتاب به وجود میاد، موقعی که هوا میره این گاز آگاه، این سیب آگاهی رو، سیب دانش رو میره گاز میزنه، این آغاز و شروع بازتاب فکر در سیستم عصبیش و آگاه شدن به خودش به عنوان کسی است که داره به اون سیب گاز میزنه و کسی است که اونجا وجود داره. این آغاز جهنم انسان. پس اون سمبل گاز زدن سیب قرمز در واقع آغاز انعکاس فکر در حافظه انسان در اون شکل آینه‌ای شدنش هستش. خب پس فکری که بازتاب میشه، اون تصویری که در آینه هستش، اون تصویر که زنده نیست، که فکری که میاد سالها به عنوان آگاه بودن تو بر خودت، بر وجود تو سوار میشه و در تمام دوران به ظاهر عمرت همیشه به یاد تو میاره، همواره به یاد تو میاره که تو کی هستی و این تو هستی که همه این مصیبت ها رو داری باش تجربه میکنی. این تصویر زنده نیست، تصویر در آینه که زنده نیست. پس این تصویر چطوری میتونه تمام عمر تو رو در حیطه خودش در بیاره؟ اون سیب آگاهی که هوا بهش گاز میزنه، اون آگاهی بازتابش که زنده نیست، پس چطوری میتونه در ابدیتی ناتمام، در زمانی همیشگی و در فضایی لامتناهی هوا و آدم رو محکوم به جهنمی به نام زمین بکنه؟ نیروش از کجا میاد؟ اگر تصویری مرده باشه، این تصویر چطوری همیشه در ذهن تو هست؟ تو داخل شب که میخوای بخوابی در این فکر میکنی، روز بلند میشی میخوای فکر بکنی، نمیدونم 10 سال دیگه میخوای فکر بکنی، فکر میکنی به چه موقعی؟ به 10 سال پیش، به 20 سال پیش، به 5 سال پیش، به 1 سال پیش. اون فکری که 5 سال پیش بوده مرده، زنده که نیست. پس چطوریه که داره هنوز تو حافظه تو حرکت میکنه؟ نیروش از کجا میاد؟ انرژیش از کجا میاد؟ این محکومیت ابدی هوا نیروش از کجا میاد؟ اون خدا و شیطانی که در اون مجموعه قرار میگیرن و آدم و هوا را محکوم به اخراج از بهشت میکنن، اینا نیروشون از کجا میاد که برای ابدیت انسان رو محکوم به چنین مصیبتی میکنن، در این امید و در این آرزو که شاید بعد از مرگ، بعد از نابودی فیزیکیشون، شاید بتونن به او بهشت برگردن، اگر که دوباره به یک جهنم دیگه دچار نشن. اینجاست که این پرسش باید برای هر انسانی به وجود بیاد که چرا هوا باید اون سیب رو گاز بزنه و آگاه به خودش بشه و در این آگاه به خودش شدن باید محکوم به این گناه ابدی بشه که حالا میدونه چه کسی هستش و باید پرتاب بشه بیرون از بهش. چرا مثلا آدم نرفت اون سیب رو گاز بزنه؟ و در ضمن
این محکومیت انرژیشو از کجا میاره؟ این بازتاب اون آگاهی در ذهنیت هوا چطوری همیشه دوام داره که همیشه هوا رو از بهشت جدا میکنه؟ چرا مثلا برای 2 ساعت هوا رو از بهشت بیرون نمیکنه؟ چرا برای مثلا چند روز هوا رو از بهشت بیرون نکرد؟ چرا به اتمام نرسید این درد بی درمان بازتاب آگاهی در حافظه هوا که بتونه این فرصت رو بده که بابا هوا دوباره برگرده تو همون بهشت؟ چرا باید ابدی باشه؟ چرا باید همیشگی باشه؟ چرا این مصیبت باید همیشه وجود داشته باشه؟ خب این برمیگرده به این که اون فکری که در سیستم حافظه انسان داره بازتاب میشه، اون تصویری که در آینه به وجود میاد، اگر این تصویر مرده، پس چطوری یه عمری به اندازه تاریخ انسانیت از زمانی که اون داستان آدم و حوا به وجود میاد، آدم و حوا را به بیرون پرتاب میکنه و تا حالا که حال هست و تا آینده لامتناهی و نامعلوم انسان باید رنج بکشه. این از کجا نیروشه میگیره؟ چیزی که مرده از کجا نیرو میگیره؟ آیا تا به حالی سوال از خودت کردی؟ اون چیزی که مرده نیروش رو باید از یه چیز زنده بگیره، چون خودش که نیرویی نداره، خودش که موتور حرکتی نداره که. پس باید از یک چیز زنده نیروش بگیره. اون چیز زنده چیه؟ اون چیزی که هوا رو محکوم میکنه در گاز زدن سیب آگاهی همون آگاهی است که مرده و این آگاهی باید نیروی خودش رو از زنده بودن هوا بگیره تا بتونه همیشه بر گرده هوا سوار بشه و در محکومیت ابدی هوا به خودش، به همون آگاهی بازتاب، به همون تصویر ادامه، تداوم و استمرار بده. برای اینکه تو بدونی که از آغاز خلقت تا الان و تا آینده لامتناهی، تا زمانی که بخوای به بهشت برگردی محکوم هستی، باید اون محکومیت همواره بتونه در محکوم کردن زنده بودن تو بر زنده بودن تو سوار بشه. برای اینکه زن همیشه محکوم باشه باید محکومیت همیشه بر زنده بودن زن سوار بشه. زنی که مرده، زنی که داره زیر خاک افتاده، نمیدونم بوی تعفن ازش بلند شده از مردگی، او که نمیتونه بیاد به اون آگاهی تداوم بده. اون که دیگه نجس و نمیدونم حرومی و حلالی که نداره. پس اون زنی که زنده است، اونم نه فقط زنده بودن، زنی که قدرت بقا داشته باشه، زنی که قدرت ادامه انسان رو داشته باشه، اون زن باید محکوم بشه تا اینکه اون آگاهی، اون تصویر در آینه بتونه در اون محکومیت نفس بکشه و به خودش ادامه بده. اینجاست که همه انسانیت فرقی نمیکنه، همه مذاهب، همه اندیشه ها، حتی همه این اندیشه های به اصطلاح لیبرال دموکراسی، اندیشه های رنسانس اروپایی، همین اندیشه های موجود، حتی فمینیسم، حتی این فمینیسمی که شما باش روبرو هستی، همه اینها هیچ چیزی جز ایده های مرده در محکومیت زن
در داشتن غرایز زندش نیستن. پس زن محکوم به این مصیبتی است که باید باشه. اگر این مصیبت برای زن وجود نداشته باشه، اون موقع آگاهی نمیتونه به خودش برگرده و بگه که حالا من میخوام به اون سعادت برسم. به اون سعادت رسیدن عینیت محکومیت زن در غریزه های حیاتیش هستش. به خاطر همین هست که شما اگه به تمامی این تصاویر نقاشی شده نگاه بکنی، تمامی این داستانهای مذهبی نگاه بکنی، یک حالت شرم و گناه بر سر حوا ریخته میشه که آدمم به خاطر اینکه جفتشه، اونم باید اون گناه و اون شرم رو بر سرش بریزه، چون آدم بدون حوا نمیتونه تداوم حیات داشته باشه. پس اصالت تداوم حیات در طبیعت طبیعی وجود بدنی و غرایز وجودی بدن زن هستش، در همون رحمش هستش، در اون آلت تولید مثلش هستش. اونجاست که اون آلت زن رو باید بپوشونن و اون رو منشأ گناه بدونن، اون رو منشأ هوا، هوس و شهوت بدونن. چرا که تمام نیروی حیات و نیروی بقای انسان و بزرگترین غریزه بقای انسان در همون آلت تناسلی زن قرار داره. پس انسانیت، فکر، اندیشه ها برای اینکه بتونن در قدرت، در زور، در کنترل، در مالکیت و در سلطه حرکت بکنن، باید سوار بشن بر آلت تناسلی زن و قدرت در اونجاست. تمام قدرت حیات انسان در همون چیزیه که لای پای زنان هستش. چرا به غیر از پوشاندن آلت تناسلی زن باید اون پستانهای زن رو هم، حداقل اون نوک پستانهاش رو اونم باید پوشونده بشه؟ چرا لب دریا که میرن باید حداقل یک بیکینی و یک پوشش بالایی به نام، حالا نمیدونم کرست یا هر چی میخوای بهش بگی، پستان بند داشته باشه؟ چون پایین مرکز تداوم حیات انسان در زایش و بقاست و اون نوک پستانها در دادن غذا به انسان هستش. همون شیری که تولید میکنه و باید انسان نوزاد باید اون شیر رو بخوره که بتونه ادامه حیات داشته باشه. پس فکر در بازتاب خودش که مرده است، تمام مذهب، اخلاق، رفتار، باورها و اعتقادات باید بر این دو چیز سلطه بکنن: بر آلت تناسلی زن در زایش و در پستانهای زن در دادن اون غذای حیاتی و زنده نگه داشتن انسان. اینجاست که همه چیز به هوا برمیگرده و آدم کنار گذاشته میشه، چون آدم بدون هوا هیچ گونه نقش تولیدی نداره و نمیتونه چیزی رو زنده نگه داره. نقش آدم در رابطه تنگاتنگ اجتناب ناپذیر و ضرورت یافته
با حواس. نقش مرد در رابطه با زن هستش. اگر زن نباشه مردی وجود نداره. پس حیات از زن میاد و چون زن نقش اساسی و بنیانی در تداوم حیات انسان رو داره، این همون نیرویی که فکر به دنبالش. همه مذاهب به همونجا ختم میشن. همه ایده های سیاسی، اخلاقی، فلسفی به اونجا ختم میشن. همه چیز با آلت تناسلی زن برمیگرده. همه چیز به پستانهای زن برمیگرده و همه چیز در جهت کنترل آلت تناسلی زن و پستانهای زن هست. همه چیز میخواد زن رو کنترل بکنه و این تنها راهیه که فکر میتونه نیرو از زنده بودن انسان بگیره. پس علت گاز زدن سیب قرمز توسط هوا به این خاطره، چون گاز زدن سیب قرمز توسط آدم نمیتونست هیچ گونه ضمانتی در تداوم فکر در بازتاب خودش داشته باشه. اینه که زن همیشه محکومه. زن محکومه نه به خاطر اینکه اون سیب رو گاز زده. زن محکومه چون زن اصالت قدرته، اصالت بالاترین غریزه حیاته و فکر بدون اون نمیتونه تداومی داشته باشه. پس این داستان باید همیشه ادامه داشته باشه. همیشه این مصیبتی است بی پایان در گناهی نابخشودنی، در زنی که نباید در بهشت قرار بگیره، باید در جهنمی باشه که این بهانه و این توجیه همیشه وجود داشته باشه که باید انسانیتی باشه که در امر به معروف و نهی از منکر همیشه اون زن رو هدایت بکنه به بهشتی که هرگز بهش نخواهد رسید و نباید رسید.